دوستان یکی از ایرادهای شایعی که توی کولر بعضی از ماشین‌ها به وجود میاد ایراد قطع کردن و از مدار خارج شدن کمپرسور کولر هست. این ایراد قطع کردن معمولا خودش رو به 3 حالت نشون میده. حالت اول اینه که شما دکمه AC یا کولر رو میزنید ولی کلاً کمپرسور کولر درگیر نمیشه و به شما باد سردی تحویل نمیده. حالت دوم به این صورته که شما دکمه کولر رو میزنید و در ابتدای کار کولر هم وارد عمل میشه و کمپرسور توی مدار میاد و باد سرد هم به شما تحویل میده، ولی به محض که با ماشینتون راه میافتید بعد از چند دقیقه کمپرسور از مدار خارج میشه و باد کولر هم گرم میشه. حالت سوم به این صورته که شما دکمه AC رو میزنید، کولرتون میگیره ول میکنه و باد سرد از دریچه های کمپرسور کولر خارج نمیشه. وقتی شما میایید مکانیزم رو دقیق تر بررسی میکنید میبینید فشار گازتون میزونه و هیچ ایرادی توی کمپرسور کولر، توی کندانسور و سایر قطعات اصلی سیستم تهویه مطبوع هم وجود نداره. این ایراد قطع کردن و بگیر نگیر کمپرسور کولر از اون دست عیب‌هایی هست که معمولا خرج زیادی روی دست راننده میذاره. ممکنه شما دوست عزیز بپرسید اصولاً چه اتفاقی توی موتور ماشین میفته که برق کمپرسور کولر ضعیف میشه؟ سیم هایی که توی موتور ماشین ما استفاده شده به خاطر حرارت موتور و به خاطر کیفیت مسی که کارخونه توی اونها به کار برده بعد از چند سال کیفیت خودشون رو از دست میدن و قادر به تأمین آمپراژ مورد نیاز مصرف کننده نیستن. مثلا سیم های کمپرسور کولر بعد از چند سال خشک میشن و دیگه قادر نیستن اون آمپراژی که کمپرسور کولر نیاز داره تأمین کنن. به این خاطر شما دکمه AC رو میزنید و کولر رو روشن میکنید و کمپرسور کولرتون هم راه میفته، ولی به محض اینکه موتور فنها میان توی مدار یا شما چراغ‌های ماشینتون رو روشن میکنید کمپرسور قطع میشه. این ایراد قطع کردن کمپرسور کولر معمولاً برمیگرده به برق ورودی به کمپرسور. برای اینکه این مشکل رو رفع کنید شما 2 تا راه حل دارید. راه حل اول تعویض دست سیم موتور هست که خب هزینه بالایی داره و معمولا دوستان این کار رو انجام نمیدن. راه حل دوم هم نصب رله تقویتی برای کمپرسور کولر هست. ممکنه شما دوست عزیز بپرسید این مشکل بیشتر توی کدوم ماشین ها خودشون نشون میده؟ دوستان این ایراد معمولا توی ماشین هایی که بالای 7-8 سال کار کردن، توی پراید یا تیبا و پژو 405 پارس و سمند که بالای 7-8 سال کار کردن بیشتر شما این ایراد رو میبینید. توی ماشین های صفر و ماشین هایی که 2-3 سال شما تهیه کردید معمولا این ایراد بروز نمی کند. ممکنه شما بپرسید چطور رله رو نصب کنیم؟ در ادامه با ما همراه باشید. خدمتتون عرض میکنم هدف ما کاهش هزینه ماشین شماست، پس یادت نره سابسکرایب بکن و اگر ویدیوهامون براتون مفیده با لایک به ما انرژی و انگیزه میدید. خیلی مخلصیم. شما روی سوکت کمپرسور کولرتون یک برق منفی دائم دارید که کاریش نداریم، یه دونه برق 12 ولت ضعیف دارید چون که آمپراژ کافی نداره، ولی این برق ضعیف میتونه رله رو راه بندازه و برای ما کفایت میکنه. برای اینکه راحت‌تر و بهتر خدمتتون توضیح بدیم بریم روی میز کار. این سوکت کمپرسور کولر هست، این سمت دست سیم و اینم میره توی کمپرسور. شما برای اینکه رله تقویتی برای کمپرسور کولرتون نصب کنید میتونید یه دونه از این سوکت‌های به اینا میگن سوکت‌های رله تقویتی استارت، معمولا لوازم یدکی فروشی ها دارن. میتونید یکی از این سوکت‌ها تهیه کنید که این سوکت‌ها رو اگر نصب کنید کارتون ترتمیزتر در میاد. البته اگر از این سوکت تهیه نکردید و گیرتون نیومد از همین سوکت‌های رله فن‌های 405 هم میتونید استفاده کنید. شما برای اینکه برق 12 ولت ورودی کمپرسور رو تقویت کنید اینجا رو دقت بفرمایید دوستان، سوکت رو جدا میکنید. حالا روی ماشینتون سوکت رو نری رو از سوکت مادگی جدا میکنید و ما کارمون با این سوکت مادگی هست. لامپ تست رو وصل میکنید منفی باتری روی سوکت کمپرسور کولر که از طرف دست سیم اومده. یه دونه سیم سبز دارید که منفیه و یه دونه هم سیم سفید یا توسی رنگ دارید که 12 ولت هست یا برق تحریک کمپرسور هست. شما با لامپ تست اول این سیم رو
برای اطمینان پیدا میکنید. این الان 12 ولت توی همین سیم سفید. توی پراید تیبا کویک برق مثبت کمپرسور و کولر به صورت یه فیش نرومادگی تکسیم هست. به این صورت ما برای اینکه رله نصب کنیم لازمه که قبل از سوکتمون این سیم رو از این قسمت بچینیم. حالا اگر لامپ تست رو وصل کنید، اینور شما یک برق 12 ولت، اینور شما یک برق 12 ولت دارید. اگر کف این رله رو نگاه کنید، اینجا شما یک پایه 85 دارید، یه دونه پایه 86 دارید، یه دونه پایه 30 و یه دونه پایه 87. شما اگر یک برق و منفی به این دوتا پایه یعنی 85 و 86 بدید، این پایه 30 به پایه 87 تون کنتاکت میکنه یا متصل میشه و برقی رو که دادیم به پایه 30 از این پایه 87 به سمت کمپرسور کولر میره. حالا چطور میتونیم این کار رو انجام بدیم؟ اینجا من روی این کاغذ براتون نقشاش هم کشیدم که بهتر متوجه بشید. خب این دقیقاً میشه همین سوکتی که ما داریم، همین رله‌ای که ما داریم. این کف رله میشه همین شکلی که اینجا کشیدیم. این پایه 85، این هم پایه 85، این پایه 86، این یکی هم پایه 86، این پایه 30، این هم 30، این هم پایه 87 یا خروجی رله ما به سمت کمپرسور. پس این پایه 85 ما شد منفی دائم رله. بعضی از عزیزان میان منفی دائم رو از سوکت کمپرسور کولر میگیرن، ولی به نظر من این کارو نکنید بهتره. شما یه دونه منفی از اتاق بگیرید، از اینجا منفی رو از اینجا بگیرید. پایه 86 ما میشه برق 12 ولت تحریک رله. این پایه 86 یا برق 12 ولت تحریک رو از کجا میگیریم؟ از این 12 ولت ضعیفی که الان میاد برای کمپرسور کولرمون میگیریم. تا اینجا متوجه شدید؟ پس تا اینجای کار الان منفی و مثبت تحریک بوبینمون یا همون تحریک رلمون روی سوکتمون هست. پایه 30 ما همیشه میشه برق ورودی به رله. پایه 87 میشه برق خروجی از رله به مصرف کننده که اینجا کمپرسور کولر هست. برای اینکه ما یک برق قدرتمند و قوی داشته باشیم، پایه 30 رو وصل میکنیم به خروجی دینام. این میشه خروجی دینامتون. این سیم ضخیمی که از دینام اومده رفته روی استارت. میتونید از اینجا هم بگیرید. نگاه کنید الان اینجا قبلا برای استارت این ماشین اومدن رله نصب کردن. شما میتونید از اینجا هم برق بگیرید. شما میتونید از استارتتون هم برای رلتون برق بگیرید و مشکلی نداره. پایه 30 رو یا وصل میکنید به این پایه ورودی برق استارت یا خروجی دینام. دوستان میمونه این پایه 87. این پایه این سیم پایه 87 رو وصل میکنیم به قسمت دوم سیم 12 ولتی که از وسط چیدیمش. یعنی در اصل این برق رو وارد کمپرسور کولر میکنیم به این طریق. توی ماشین های سایپا خصوصا پراید و تیبا و کویک برق مثبت کمپرسور کولر شما یه دونه سوکت تکفیش هست که شما برای نصب رله فقط کافیه این سیمو از اینجا بچینید. این سر که میاد به سمت دست سیم میشه برق تحریک رله. این بخش از سیم که وارد کمپرسور کولر میشه به پایه 87 وصل میشه و روش نصبش دقیقاً مثل همون روش 405 هست. تفاوتشون اینه که سوکت این دو سیم بود و سوکت محصولات سایپا تک سیم هست. شما به این روش میتونید برق کمپرسور کولر ماشینتون رو تقویت کنید و این مشکل بگیر نگیر رو رفع کنید. بازم بهتون تاکید میکنم اگر تا الان رله خودت نصب نکردی و دست به آچار و آدم فنی کاری نیستی، اینو بده یه باتری ساز براتون نصب کنه. ولی بدونید ایراد ماشینتون به خاطر ضعیف بودن برق ورودی کمپرسور کولر هست. بهتون پیشنهاد میکنم این دوتا ویدیو رو هم ببینید. توی ویدیوی اول علامت‌هایی رو بهتون گفتیم که به شما میگفت زمان تعویض روغن موتور ماشینت رسیده و برو روغن موتور رو عوض کن، حتی اگر از کارکردش 1000 کیلومتر 2000 کیلومتر مونده باشه. توی این ویدیو هم علامت‌هایی رو بهتون گفتیم که به شما میگفت زمان تعویض روغن گیربکست رسیده. هدف ما توی این کانال اینه که هزینه‌های ماشین شما رو تا جایی که میتونیم پایین بیاریم.
پس اگر اتفاقی ما رو دیدید لطفاً اون دکمه سابسکرایب رو بزنید و اگر ویدیوهامون براتون مفیده با لایک به ما انرژی و انگیزه میدید. انشالله هر جای دنیا هستید شاد و پیروز باشید، تو راه نمونید. دمتون گرم.